ابتدای لاین رو انتخاب میکنیم. عنوان لاین در سکن رفرنس قرار گرفت. حال میتونیم با استفاده از اسپینرهایی که در کادر متنی انگل وجود داره زاویه لاین رو تغییر بدیم نسبت به فرست رفرنس. قطعه که موشن نگه میدهیم ناحیه گرافیکی میچرخونیم. حالا زاویه رو تغییرش میدیم. با استفاده از گزینه فیلپ آفست میتونیم جهت دوران یا جهت تغییر زاویه رو مشخص کنیم. بر روی فیلپ کلیک چپ میکنیم. مشاهده میکنیم که زاویه مکانش تغییر پیدا کرد. با استفاده از کادر متنی number of planes to create میتونیم تعداد صفحات رو تغییر بدیم. نکته‌ای که وجود داره مشاهده میکنیم که تعداد صفحات از دوتا در این وضعیت افزایش پیدا نمیکنه. نرم افزار به طور هوشمند وضعیت ایجاد پنل رو بررسی میکنه و بر طبق وضعیت ایجاد شده تعداد صفحات رو میتونه افزایش بده. سکن رفرنس رو بر روی کادر سکن رفرنس کلیک راست میکنیم و بر روی فرمان دیلیت کلیک چپ میکنیم تا رفرنس دوممون پاک بشه. در ناحیه فرست رفرنس بر روی فرمان آفست دیستنس کلیک چپ میکنیم تا فعال بشه. با استفاده از این فرمان میتونید تعریف بکنید که صفحه‌ای که میخوایم در ناحیه گرافیکی ایجاد بکنیم به طور موازی نسبت به صفحه مرجع چقدر فاصله داشته باشه. در کادر متنی فاصله رو میتونید تغییر بدیم. به عنوان نمونه 20 میلیمتر تایپ میکنیم. کلید اینتر رو میفشاریم. با استفاده از گزینه فیلپ آفست میتونید تعریف بکنید که این صفحه نسبت به صفحه مرجع در کدوم سمت قرار بگیره. با استفاده از کادر متنی number of planes to create میتونید تعداد صفحات رو در جهتی که به صورت فلش نمایش داده میشه افزایش بدیم. تعداد صفحات بر طبق همین فاصله که تعریف کردیم نسبت به صفحه قبلی افزایش پیدا میکنه. اگر بر روی گزینه یا فرمان مید پلین کلیک چپ بکنیم اتفاقی که میفته صفحه‌ای که میخوایم ایجاد بکنیم در ناحیه گرافیکی به صورت عمود نسبت به صفحه مرجع قرار میگیره و دقیقاً به صورت موازی به صورت مساوی و از وسط نسبت به صفحه مرجع در ناحیه گرافیکی ایجاد میشه. مشاهده میکنید که قسمت سمت چپ صفحه مورد نظر و قسمت سمت راست صفحه مورد نظر به یک اندازه در ناحیه گرافیکی قرار گرفته. مجدد بر روی پارالل کلیک چپ میکنید. این بار رفرنس